کامنت گذاشتن که شما قصدتون فقط سناریو چیدن و این پول در آوردن و فقط بینا فکر می‌کنید و کانالتون فیکه و ما رو دارید پول می‌زنید و ما رو دارید قراردادش که کپی قرارداد هیچی فروش نکنه. شما یه آدم سادی یا آدم سادی فکر می‌کنید که همه مثل خود همینجوره. این با یه جورایی در واقع هم یه حالت تفریحیه برای شما، هم کار درآمد هم که خونت اینجاست، ولی سعی کن خودت لیلا با هم باید برم تا سرباق سیبزن چند وقتی نرفتم. سلام بر بینندگان عزیز، وقت شما به خیر و شادی. انشالله امیدواریم که حالتون خوب باشه و تندرستی سلامتی زندگی کنید. من چند روزی نبودم و اینکه تنظیم نداشتم اینجا خدمتتون برسیم، هم دلمون براتون تنگ شده بود و همین که خواستم مؤدبانه ازتون عذرخواهی کنم به خاطر این غیبتی که من داشتم. پروانه هم واقعا زحمت کشید و خیلی خودش واقعا به تنهایی از پس خیلی کارها برمیاد و مطمئنم و منم مطمئنم که واقعا حتی منم اگه نباشم کارها رو خودش انجام میده، هم سرپرستی کارها هم مدیریت خونه را. از این باب من واقعا افتخار میکنم، دستشون هم درد نکنه که کمک حال من هستن، حالا به نوعی دارن کارا را پیش میبرن. من چون مشغله کاری بود، کار هم بخشش اداری بود و بخش هم بحث مالی به سری کارهای دیگه، من رفت دادم شهرستان، ولی خب با توجه به اینکه فرصتم کم بود اما یه بخشی از ویدیوها رو دیدم دوستان عزیز برام کامنت گذاشته بودید که یه اتفاقاتی در باغ افتاده. من واقعا نگاه کردم دیدم که این اتفاقات باعث ناراحتی منم شد و خیلی هم نگران شدم. بیشتر از این نگران شدم که من با مرداد صحبت کرده بودم که هیچ موقع در را به روی آقای سالی باز نکند، چون اگر قرار بود که آقای سالی مجدد پاش اونجا باز بشه خب من اخراجش نمی کردم، ولی خب حالا این کار انجام داده. من میرم پیش مرداد ببینم برای این کار دلیلی داره یا بی جهتی کار کرده. باسی بو اشمهندس مرداد اون روزومه به هم ایران بله زنگ زدم مهندس در درخواست ندید یه نامه او بی و یه مقداری هم پول او بی من بیام باشه تا مهندس بیام بشنیم. خب همین اتفاقاتی که میگم تو واقع نام شو دای دفتر یادداشت. حالا این کار که واقعا از نظر انسانیت کار خوبی نبود که آقای سالی انجام داده. اصلا لوارش یا اینو این برداشت هم قراردادی بود که من گفتم یه نسخش پیش خودم هست، یه نسخش هم پیش اداره کار بود. این که آقای سالی این حرکات داره انجام میده خب واقعا باعث تأسف و تأثره، ولی از همه اینا بیشتر من از دست مرداد گله‌مندم و ناراحت. یعنی قطعا باید برم اونجا و این موضوع رو برای من مشخص کنه. وقتی من میگم که این شخص نباید وارد باغ بشه، نباید بیاد، خب به هر حال این مثل مار زهر خورده‌ای هستش که زهرش رو هر جوری هست میخواد بریزه، ولی مرداد خیلی بی‌توجهی کرده به این موضوع و به دل ساده خودش رفته. دل ساده هم یه
پیرمرد ریش سفید بازو احترام اما نه باشه. اینجور آدم ها اصلا احترام و این که بخوای بهشون ارزش قائل بشی واقعا ندارن. چرا؟ چون بحث انسانیت بود که ایشون واقعا اون انسانیتی که باید به خرج می‌برد و میومد دوستانه هم کنار ما هم کنار مرداد و لیلا به عنوان دوتا همساده کنار هم به امورات باغ رسیدگی میکردن، کارشون انجام میدادن، هر کدوماش کاری داشت بیرون میرفت، اون یکی دیگه مواظبت از باغ میکرد. این خودش به نوعی واقعا شامل حال و کمک حال همدیگه بود. اما اومد این حسادت و این رفتارهای ناشایست رو انجام میداد، کاری انجام میداد که دائمی داد کردن اونا. خب واقعا برای من ناراحت بود این موضوع، یعنی نگران کننده بود که نباید کار رو انجام بده. ولی خب متاسفانه روزی هم بود که من رفتم اونجا، برای من در باز کردید، منم در بست. من خیلی واقعا ناراحت شدم و از همون موقع گفتم که خودتون بودید من که اخراجش کنیم. وقتی اخراج هم شد گفتم تحت هیچ شرایطی حقی که به باغ ورود پیدا بکنه رو نداره. اما خب این کار مرداد انجام داد. اما یه مسئله دیگه هم هست که این پولا رو گذاشته، حالا به صورت خواسته یا ناخواسته این اتفاق رخ داده و خود همین اتفاق برای من یه مدرکه. من باید اپراتور کانال لیلا رو ببینم و ببینم که قصدش از این موضوع واقعا چی بود. همین بود که میخواست مثلا یه آتوی ازش بگیره، نقطه ضعفی ازش داشته باشه. چون واقعا اگر فردایشون اون روز من تهدید کرد به اینکه شکایت میکنم، خب منم مشکل گفتم نداره شما برو شکایت کن. الان برای بازگشت به کارش مقداری کارهای پول پیشنهاد دادن و اینکه میاد میذاره زیر تو تیب مرداد، حالا یا تو خونش میذاره و مرداد هم متوجه این موضوع نمیشه، این فردا امکان داره یه مواد مخدر بیاره، امکان داره یه سلاح قاچاقی بیاد بذاره اونجا و از اون زنگ بزنه برای مرداد پاپوش درست کنه. خب اینا را ما تجربه کردیم، دیدیم، میدونیم از آدمی که از آدمیزادی که شیر خام خورده، یعنی هر کاری برمیاد. اینم خب به هر حال حالا همین موضوع رو من این مبالغ رو میذارم یه جا به صورت امانت پیش من باشه تا این بحث شکایتش اگه پیش رفت و بحث شکایتش اینا پیگیرش کنیم که فیلمش هم که موجود هست پیش اپراتور لیلا هست، اونم که باید پیوستش کنیم و موضوع رو پیگیر کنیم. اما خب بعضی از بینندگان عزیز برای ما واقعا شما هر چقدر که باشید، چه تعدادتون واقعا فوق‌العاده بالا باشه که افتخار برای ما، اگر که حداقل هم باشه بازم برای ما باعث افتخاره. حتی گفتم که یک نفر از شما هم که بمونه تو این کانال باز به دیده منت من بهش افتخار میکنم و این افتخار رو هم همیشه مد نظرم قرار میدم. بعضی از این دوستان و این عزیزان دل ما، این بینندگان عزیز کامنت گذاشتن که شما قصدتون فقط سناریو چیدن و این پول در آوردن و فقط بینا فکر میکنید و کانالتون فیکه و ما رو دارید گول میزنید و ما رو دارید به بازی گرفتید. نه، من قصد و نیتم این نیست. من در مرحله اول کار نداریم که به این که من واقعا دارم به نیازمندان حالا به نوعی به حداقل کاری که میتونم براشون انجام میدم. ما کاری به این مسئله نداریم. اما مسئله ای که از همین مهمتر من شما رو میخواستم که توجیه کنم و این کانال رو ایجاد کردم، بحث من واقعا نماد کشورم بود که خواستم
عین نماد واقعی رو به شما نشون بدم. منم عرض کردم که ما طوایف و قبیله های زیادی تو کشورمون هست، علاوه خصوص تو استان ما، علاوه خصوص تو فامیل ما، و منم نیتم این بود که واقعیت را به شما بگم و اون چیزی که نماد یک ایرانی هست و یک عشایر هست به نمایش بذارم. قصد نیتم اصلا به پول توجه نمی کنم، کاری ندارم که حالا مبالغی درآمدی داشت این کانال که صرف خیریه میشه و صرف مستمندان و نیازمندان میشه. اگرم درآمدی نداشته باشه، حداقل تونستم که نماد واقعی کشورم را برای دنیایی که دارن این فیلم ها ویدیوها رو دارن میبینند به سمع نظر شماها و این کشور دنیا برسونم. اما گله‌مندم نیستم از بینندگان عزیز، چون به هر حال اینجور کانال ها خیلی زیاد هست، خیلی ها واقعا دارن این مسائل را به نمایش میذارن. حالا بعضی ها با ضرب و جرح و ضرب و شتم و اخاذی و دروغ و کلک. ما واقعا هدفمون این هستش که اون نماد واقعی یک ایرانی و یک عشایر اصیل ایران را به شما نشون بدیم. زندگی روزمره‌ای هست، مثلا بحث ما بر درآمد شاید یه بخشش بر درآمد باشه، ولی بخش‌های دیگه‌اش رو ما روی این موضوعاتی که خودتون عرض کردم هست. الان من کم کم دیگه آماده بشم برم پیش مرداد و این موضوع رو ببینم چیه مطرحش کنم، ببینم اصلا از چه قرار بوده، داستان چی بوده. اونجا خود مرداد دیگه توضیح بده. Hoeçaan Merdad in ooit naar scheidsrechter. اصلا خب نقشه‌ای که خیلی کار مهمی نکرده. سالی خودش سر کارش بود، احترامش به جا بود. ما هم گفتیم طبق این چند سالی که با هم کار میکردیم. مردادم گفتم مثل پسر منه، این اقباله و اینی که احترامی که میخواید به من بذارید به ایشون خانواده بذار که سختی زیادی کشیدن، حداقل یه خورده آسوده باشن. اما خب سالی اومد خودش این کار رو پیش آورد و بعدش هم داره هی راههایی پیدا میکنه که دوباره نفوذ کنه داخل باغ، که من این برام واقعا اصلا قابل قبول نیست و نمیتونم این کار رو بپذیرم دیگه. حالا مرداد درسته بخشی از این باغ من با عنوان مالک اونجا شناختم و بهش دادم، اختیار تام داره، اما خب به هر حال چون ما ورودی باغمون یه جاست و این هدفش هم یعنی مرداد را نشون گرفته، فقط میخواد که مرداد را از این باغ و از این برنامه اخراج کنه، حالا به هر طریقی که میتونه. اما من به خاطر مرداد هم ایشون اخراج کردم بیشتر. حالا اینقدر این مرد دیگه از خود بی خود شده بود که حتی مثلا من هم که دیده بود اونجا مثلا در بس، یعنی اینقدر خیلی ارزوی فکری تغییر کرده بود دیگه. حالا یه حرکات هم انجام داد. خب من الان نه خب من گفتم الان میرم با مرداد ببینم داستان مرداد اصلا چی بوده، چرا این کارو کرده. من بکشم بیام برم سراغ مرداد ببینم چیکار. سراغ مردم من این برنامه چی میشه. خب برم خداحافظ. ایمنی داری؟ آها چرا ببینم قرارداد است که کپی قرارداد هیچی فروش نکنه.
تای من سلام یالا پسر خوب یه دونه بستنی برات خوردم سلام آمد خوبی؟ حالت چطور؟ ممنون سلامت مداد خوبی؟ قربونه آمداد بله. ما واقعا یه چیزی بگم که خیلی عصبانیم از دستت بله حق دارم خیلی ناراحتم خیلی اصلا میخوامم جلو زن بچت بود که به هر حال هم برای خود زشته هم اصلا در شأن و منزلت شما نبی که حرف من از سرپیچی ازش کنی و هر جوری که خود صلاح دونستی انجام بدی. البته صلاحی که ما دیدم نظری که ما داشتم اون که آقای سالی از نظر مثل مار زخم خورده ایه بله هر لحظه امکان داره که زهر به شما بریزه حالا به هر طریقی به هر نوعی خواهی کاری سر شما انجام بده ولی شما اصلا ورود ایشون داخل باغ خواب زدم در به شما گم داخل دریچه سیل بکنه هر کسی به هر حال کارش کنه و اگر سالی تحت هیچ شرایطی اصلا داخل باغ نیا اما خب متاسفانه شما واقعا اصلا یعنی توجه نکردی حالا چه لزومی داشت ما خیلی ناراحت شدیم من دونم کارم اشتباه بی مقصرم هستم هم از شما معذرت میخوام هم از بینندگان آقای سالی اومد بیدم در یکی دو بار بعد دو روزی اومد درزه و گفت خیلی تشنم و من خودی خودتو دونین ده آدمیه دلش به حال یه کمی نرمی بود ما رسمی ما هم نیست که بزرگتری بیادم نه الان هر چقدر بد کرده بود گفتم آقا یه لیمه آب بهش بده مثلا آقا تعریف بده که ما رفتیم مرو یه هزارات اول یه لیمه آب نامه اصلا بعدم یه روز شما بیان ولی از در مثلا یه چند تا همسایه میره بیان گفتم آقا زشت رو همسایه حتما با مهندس بحث داره دیگه گفتم به خاطر شما رشمین داخل بیا همین رو اصلا ما خواهم نخواستم که برای بشینه دیگه بس هم بره در ورسی الان هم به شما شرمنده و بیام هم جلو بینندیال هم واقعا دونم با قصرام رفتارم اشکارم اشتباه بود شما یه آدم ساده‌ای یه آدم صادقی فکر کنی که همه هم مثل خود همینجوره سلام حال شما خوبی سلامتی ممنون چه خبر ما خواستیم صحبت بکنیم شما هم زیاد درگیر مسائل نبود و ولی خب به هر حال یه مجبورم به شما دو نفر بود ما به خاطر شما سالی نگیم که داشت نسبت به شما حسادتی کرد و داشت یه جورایی کار انجام میداد که شما از اینجا حالا چه با صلاح چه با زور چه با تهدید چه با از آزار اذیت شما از اینجا بیرون بکنید خب دیدی که ما چندی ما هم با ایشون صحبت کردیم هم جداگونه هم جلوی شما هم به قول معروف در خلوتگاه با ایشون صحبت کردیم که پا داخل کف شما نکنه کار به کار شما نداشته و بذاره یه زندگی راحتی حداقل داشته بون حالا تا انشالله بعد کارتون پیشرفت کنه و من به درآمدتون انشالله برا بالا خب ایشون قطعا به هر دلیلی میخواست شما اینجا بره حالا دلیلی شما نونیم و بینندگان هم بعضیشون کامل نامی که به خاطر باغ و بادم و به خاطر مثلا اینکه مهموناشو به خاطر دوست رفاقاش حالا ما کارمون هم نداریم به هر حال ما گفتیم که یه لقمه نون که خدا به ما ده یه تیکش هم ایشون استفاده بکنیم ولی خب قطع یقین خیلی فشار به شما کرد اینجا رفت بیرون حالا یا سودش یا منافعش یا راحتیش یا کارش یا شغلش یا هر چیزی به خاطر اینا از دست داده و مجبوری که یه ضربه‌ای به شما بزنه چون دون از روزی که شما وارد بین و شروع که به حسادت کردن و اصلا کلا کنترل خوش از دست داده کلا کنترلش از دست دادی و به همین خاطر
اصلا متوجه رفتارش و اخلاقش و حرکاتش اصلا نیوی. به این خاطر مجبور بی که به شما ضربه بزنم. ما قبلا دیدم تجربه کار داشتم، دیدم افرادایی که واقعا به هر طریقی ضربه زن به آدم، ولی ایشون به تمام گفتم که احتمال داره فردا یه مواد مخدری بیاد آقا همینجا بشین، همونجوری که الان پولان آویزی سینی نه یه مواد مخدری یه جای گوشه باغ پنهان کنم، آدرس بده بگه آقا نیروی امنیتی نیروی پلیس بیا و صاف بره اون جایی که آدرس بهش داده، چون خوشتونه و یه سلاح غیر مجازی یا یه کاری که باعث گرفتگی به شما بمونه. بعد از این ور شما نه دست رو بند کنه، از این ورم لیلا و یه بچه و به هر حال مشکله. ما به خاطر این موضوعات به شما گفتم که به ایشون رأی نده، اصلا راه نده بیاد داخل باغ به هیچ وجه. حالا بفرمایید زفتن استفا. نه خیلی ناراحت شدم اصلا، یعنی به قدری ناراحت شدم که چرا مثلا مردادی که دی آی سالی چه حرکاتی انجام داد، چرا مثلا زنگ با من نزد، اصلا چرا در باز کرد، درسته که ما چندین بار ایشون توصیه کردم که در باز نکنه ایشون. الان بعضی بینندگان عزیز ما هم فکر کنن که مثلا این سناریویی که داشت چیده بود این کار عمدیه، به خاطر بازدید خوردنه، به خاطر یه تنش به وجود بیا. اصلا ما اگه بازدیدم نخوره فیلم ما کار به شما نه، فیلم بازدیدم نخوره به طور کلی ما زندگی روزمره‌مون رو داریم انجام میدیم و بسیار از بینندگان عزیزم پوزش طلبیم. واقعا ما یه جورایی به شماها عادت کردیم، یه جوری رضایت شما سیما خیلی واقعا مهم و با ارزشه. ما باید یعنی در مرحله اول رضایت شما برای ما ملاکه. حالا به هر حال ما از دست واقعا دلخورم، واقعا ناراحتم و برای اولین بار و آخرین بار به شما توصیه کنم که این کار ده تحت هیچ شرایطی. یک، اگه یادم در ایشون حتما هرچه اصلا به لگد بزنه، شاید در بزنه، حالا ده خود با صدای بلندتر در بزنه. حقی لگد بزنه به در ناره، حقی که بیا با شما صحبت کنه بیا داخل باغ نداره، حقی که یه شما حقی که در بازخونی نداری، حقی که نامه ازش تحویل بگیری نداری، برگه‌ای یعنی امانتی یا تحت هر شرایطی، حتی یه دونه خودکارم، حتی خودکارم شما بگی بده مهندس، اصلا بگو آقا به من ربطی نداره، خونه مهندس بلدی با سراغش هر کاری که مهندس انجام داد همون درسته. ما این پولاشو این امکاناتش هم آوردم، خب بذارش اینجا بمونه. حالا با اپراتور شما هم من بعد صحبت میکنم که ببینم این موضوع حالا یه بحثش هم اینه که حالا این خودش یه نوع چون هم فیلمش موجوده هم ما میتونیم از همین طریقی که الان کار انجام داده، شاید اپراتور شما هم نظرش واقعا همین بوده که میخواسته مثلا یه آتوی ازش بگیره این حرکات ها، مثلا فردا به پلیس نشون میده که آقا چه لزومی داشت شما پول بذارید زیر سیمی. بله. اگه این کار کردی خب به هر حال دلیل داشته، خواستی صحبت کنی، اصلا میرفت میومد با خودم صحبت میکرد، منم که اصلا قبولش نمیکنم. حالا اینا رو هم بذار داخل خونت یه جا قایمش بکن، بذارش تا یه روزی اگر که شکایتی کار چیزی انجام شد ما همین هم همین فیلمش هم ببریم پلیس هم دست خود بو بهتر نیسته همین پول و این کتابیای حالا فرق نمیکنه، ولی خب بذارش همین جا که حداقل دست خودتون باشه. اشکال نداره، بذارش تو دست بالدارن کنه بابا تو نصیحتات و نصیحت‌های من اینه که من بگم و بعد عملی نشین. سالی هم دقیقاً یه حرکات‌های همینجوری انجام میداد. نه مدیه ما اول که اومد گفتم یه لیوان بخورم و دم در، ولی دیگه به خاطر دل سایه خون گفتم ما پیرمرد گناه داره بیا بشینیم. حالا که بعد که رد متوجه بودم کارم خیلی اشتباهی. الان شما اینجا مالک، بله از نظر مالکیت مالکی، ولی چون ما یه در مشترک داریم، بله از یه طرف، از طرفی هم ایشون میخواد ضربه‌ای به هر شکلی به شما بزنه. نه ما دیگه رفت ضربه کنم. ما مثلا بعد این که واقعا رد دیگه خون فهمیدم چه اشتباهی کردم، اون کاش اصلا در باز نکردم. آقا سادیا ترولم
خیلی ناراحتیم واقعا. خب به هر حال ما هم خود دنبال کاربارم اولیرم از این برم خیالم راحتی که شما دارید به تنهایی، یه خیالم راحتی که اصلا از پس باغ وریه، خیلی باعث خوشحالیم میه. هم خود راحتی هم خانواده راحته، راحت داری در قفل کنی بچه هات هم داخل باغ ببینید. اینجا از نظر امنیتی فوق‌العاده امنیتی خوبی داره، ولی از طرف آقای سالی یه وقتی یه حرکت‌هایی انجام بده که بخواد اونم به خاطر شما که بخواد ضربه بزنه و یعنی تو بچه‌هات هم اینجا هم تنها باشن و در قفل میکنن راحت میری سر کار، جای دیگه کار هم خودم داشتم میری سر کار، هم جای دیگه کارگیری تو اومد که من کار نداشتم خواستی بری سر کار و کار دیگه انجام بدیم، دیگه حداقل خیال راحت و هیچ مشکلی نداره. آمد بیا ماشین خریدی؟ این ماشین هم اقبال ارسیش. بالا گفتن که کجای منم که رفته بودم اصفهان و میریم سر باقی یه سر بزنیم. باری کلا بیا اتوبوس داری؟ آره مسافر جا بجا میکنی باش؟ بله ایسا مثلا همه رو بازی که اون نره برو. نه بیا برو خودتو بیا برو خودتو. برقام فکر کنم برقام رفتین چند دقیقه است. اون 2 ساعتیه با خبرها تا بخواد بیارم. چه اتوبوس قرمز قشنگی داری. اوه ولی کلاس با من تصادف کردی. نه ما دیگه بخوره چیزی رو بچه هم نخواستیم زیاد این صحبت ها رو کش بدیم و زیاد صحبت بکنیم چون ایشون خیلی الان درست بچه هست ولی تو ذهنش این حرکات های سخت نقش میبنده درست و باعث میشه که فردا با مشکل برمون. آفرین چون واقعا یه بچه باهوشه. آخ با یواش نشکنش. خب دیگه حالا ما کاری چیزایی داری آبیاری چیزی هم که طبق روال انجام میدیم. آره تو دفتر هم بنویس قسمت که آبیاری میکنی و انشالله این درختی داره برای چیدن یه 6-7 هم این قسمته. خب اینا رو هم که بعد چیدی بعد باید بریم یه شستشوشو بکنی یه انتظام شستشو بریم. حالا کسی من کمکت حالا خونه انجام شده و از طرفی هم بعد دوباره یه سری دارو فروست و یه سری کلکوف و یه سری داروهای تقویتی و یه سری داروهایی که بعد از برداشت باید هم حل باشی هم صورت ریشه باید بهش بدیم انشالله بهش بدیم. این باقی یه جورایی در واقع هم یه حالت تفریحیه برای شما، هم کار منبع درآمد، هم که خونت اینجاست، ولی سعی کن خودت لیلا با هم این کارهایی که بیشتر بزن خودتون میرسه مثلا درس حساب میشه براتون یا مشکلات ایجاد میکنه رو ازش دوری کنید. حالا اون روز کامل ما مقصر بیان لیلا هیچ تقصیر نداشت چون ما در آغاز شانسیش شما بلیت باید تکرار این مورد تکرار نبود که چون ایشون قطعا به راه های مختلف واردی بود که حتما بیاد دوباره مجدد برگرد سر کارش ولی سر کارش هم ما بهش گفتیم که ما حقوق تا مزد میدیم ولی اصلا نیا اینجا ولی نه ایشون هدفش اینه که بیاد اینجا و برای شما مسئله ایجاد کنه. من فقط میدونم این تو وجودش متوجه شدم که وجودش همین داره میگه. اشتباه حالا دیگه خواهشم تکرار نشه چون تجربه تو این مسائل تو این زمین ها همه رو فکر میکنی همه با اون حسنیتی که خودت داری فکر کنی همین جوره ولی نه امروز بیشتر آدمای این دور زمانه گرگین در پوست میش یعنی به این شکل ظاهر میشن ولی به یه طریق ضربه رو میزنن که اصلا نمیشه جمعش کنه. ما چون آقا مرساد دیگه خیلی انشالله داره هی بزرگ میشه یه فکری هم باید براش بکنیم که انشالله خونه یا امکاناتی براش فراهم کنیم
بگو ممنون. ممنون. بگو ممنون. مسافتی هم غرورش هم بالا میافته اوه. خب ما یه چای میخوریم و کم کم رفت زمان میکنیم. شما مرکاری چیز داریم؟ دست در نکنه. اون برقا که خاطی مونده آره چراغ کاری داری ها؟ چراغ داخل. اینو بگی؟ زیلو مهندس خیلی خجالت کشیدم. واقعا اشتباهی. خیلی مردم سامان سالی اصلا بهش میام. موقعی چند مورد نشستی مش گفتم چرا تو فقط کردی بذار سر. خیلی هم دست عصبی رو بیام. مال دست بزن. باید دیدم مرسم. برای سالی که من مای بکنم بله؟ موضوع دوش وارما آقای سالی هم قبل شما بیار مهندس بود. شما در اصل درشون سالی صحبت نکنید. ما اصلا برای این نبود. مشکل اصلا خیلی زیان نبود. اصلا ما برو به خاطر بیماریش رو کندش پیش هم تا روشته. یعنی چه ساعت ما هم بیروش نمیام. اشتباهی میکنه نه با اصلا هردامش. مثل به تابلو نه. مثلا برو بشین. اصلا مهندس اون روز که اقبال اومد آقای سالی قبلش اومد درزه دیگه با اپراتوری ما صحبت که درس ما رو صحبت که میگه که خواست با ما صحبت میگه اصلا این نبود فقط برم اینقدر به دستش عصبانی بیام گفتم سالی؟ بله گفتم یه بلایی سرش بیام خیلی ناراحت بیام گفتم فقط از این برم نبود یه وقت تنشون با اپراتور خودمون صحبت کن که وشکی چه موضوعی وشکی بی چون وشکی بی اپراتور شما رفته پیله دیگه خونه مهندس در صورتی که میخوام پیله رو نمونات دام نه با چه هم گفتن شما خودتو بردی مرساد بیا بشکنه اومد اینه که این میم به هر راهی میزنه که یه جورایی ورود پیدا کنه خودتو درگیر مثالش نکن تنها راهش اینه که در اصلا باز نکنی فرانسی اومد در بزنه بگو اصلا به من ربط نداره برو با مهندس صحبت تا خودم دیدم جواب شد اومد که دیگه راهش نمیدن اینجا حتی شاهدی اینجا حالا این هی به اون در میزنه به این در میزنه اینم شکایت میکنم و کجا میرم و کجا میام از این حرفا هر کار میخواد بکنه بره بکنه بالاخره یه قانونی هست یا همین پول گذاشتن زیر سینی هم خیلی خودش یه کمکی هست که میشه ازش استفاده کنیم آره دیگه رشوه به من داد ولی من اصلا ندیدم بشه کی پول گذاشت زیر سینی نه همون اپراتوری که دید این پول هم گذاشته عمدن هیچی نگفته به خاطری که این قسمتی از فیلمو بذاره برای اونی که بخوام علیهش اقدام بکنیم از نظر قانونی علیهش اقدام بکنیم حالا بازم هیچ مشکل نداره ولی مشکلش فقط یه بار دیگه تکرار بشه واقعیتش من برخورد جدی با شما هم میکنم نه دیگه حواسم جمع اصلا نمیذارم بیاد داخل این یه جوری باشه که یه بار اشتباه کردیم فضا و این نمای باغ و این امکاناتی که اینجا در اختیارته به نحو احسنش استفاده کن فرید اینجور آدما رو نه ما دیگه زحمت شام درست کردیم ممنون متشکرم یه چند دقیقه هم برخلاف شما واسه شام تیم نه آقای مهندس ما داشتم درست کردیم نه ممنون دست در نکنه بابت توصیه و نصیحتتون ما دیگه به هر حال اشتباه هیچ وقت تکرار نکنم دیگه انشالله که دیگه تکرار حالا دیگه نمون شام میمونی بعدا میرفت ممنون متشکرم دست در نکنه آقا مرساد میره خونه میره خونه ما بریم بگو ممنون دست در نکنه بیا من اونجا برات بستنی بگیرم
و برای همونجا خونمون برات بستنه دیگه. خدا. احسان چیکار میکنی؟ بستنی تازه من خریدی. بله. مثلا بگه او یه رم بگه او برخورد بودن یه بار دیگه این اختلا من که دقیقا جلو زن و بچه خود اینو نخواستم زیاد برخورد منم واقعا با هیچ شوخی ندارم از این مسائل خیلی حساسم یعنی کاری که ازتون یاد انجام میدم برای طرف و امضا هم دارم که برای سلامتی خودش برای حفظ آبرو خودش برای به قول معروف کارت خودش و زن و بچه‌ش حداقل یه مقداری اون شؤونات کاری و شؤونات دوستی و رفاقتی این مسائل را رعایت کنه. این همسایه میادن با هم رفتیم. این همسایه‌هایی که ما اینجا همه داریم همه‌شون آشنان، همه‌شون منو میشناسن میدونن. من حتی الان سهم بادامشون رو هنوزم من واقعا بهشون ندارم چون حق همسایه‌گیری دارن به ما و از طرفی هم برقان یکی و بخشی مقداری من خودم واقعا براشون بگذارم میذارم هر ساله بهشون میگم الان چشمراه هستم ولی من چون نبودم انشاءالله سهمشون هم محفوظ کنم من دیگه تکرار نکنم این لطفاً مواظب باش مواظب باش این توصیه‌ای که دارم میکنم تکرار بشه بعد سرنوشت مثل ساده‌ای باش با توجه به اینکه نامه هم که من از شما دارم که اگه قراردادی جذب می‌کنید این میل که نمیتونه کسی در بکنه ولی من دادم برای خودت نمیخوام به نفسرت بزنم خداحافظ دست لعنت کنم.